والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العلي العظيم. آواز بلند صلوات کنید. برای اینکه انشاءالله خواهرها هم سکوت اختیار کنند و آهسته آهسته شما عزیزان و جوان هم باین که اگر آواز میشنوین تا اونها مایه تمامی خواهرها شما که از ما با آواز بلند دعای ممزوانه رو بخوانید. بسم الله الرحمن الرحیم. بلند اللهم الحجة ابن الحسن صلواتك وعلى آبائك في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. یک صلوات بخوانیم. آیه را که خواندم مگه مؤمنین کسانی هست انسانهای خوب، انسانهای با خدا، انسانهای با خدا کسانی است که و مما رزقناهم ينفقون. خداوند متعال که رزق داده او را در راه خدا انفاق کنه. امشب شهادت یا رحلت بزرگوار حضرت خدیجه سلام علیها هست. یکی از زنها، یکی از مادرها، امتیازی از این مادر امیه که زهرا سلام علیها از بطنی از این بزرگوار پیدا شد، حضرت خدیجه سلام علیها. و از من زنها او خانومی است، او بزرگواری هست که اولین نفر بوده به پیامبری رسول خدا ایمان میره. در سختترین حالات، در مشکلترین حالات که تمام روح خورا از رسول خدا یک طرف کرده بود. رسول خدا ایتنا بود که امامای ازمو هم درسته که مظلوم بود، لیکن رسول خدا هم مظلوم بود. بری سر کچرا بنداز، ساحر، جادوگر یک امام ازمو رو نگفت. کی را گفت؟ رسول خدا را گفت. و من گام یک دفعه برای ایجلیج والا گفته بودم که رسول خدا دمانی هم مکتب اهل سنت مظلومه، هم منی مکتب ازمو مظلومه.
من مکتب اهل سنت یہ کہ او فضیلت کی باید بیان مقدس رسول خدا را گرفتن احادیث و روایات را برای بعضی از صحابه آوردن جعل کردن که رسول خدا فراموش شد. من شیعیان رسول خدا مظلوم از خاطر واقع شده که مو بیشتر توجه میدی به خاطر یک مقابله تاریخی مانند مثلا بحث امامت که بسیار ضروریه که اهل سنت علما بحث مونه، ذاکرا بحث مونه. خب لذا رسول خدا فراموش شده، وجود مبارک رسول خدا فراموش شده، در حالی که اگر کسی که لا اله الا الله اگر بخوانه کلمه را و گواهی نده به ذات مقدس رسول خدا و مسلمان نیه، از این که بزرگتر نموشه دیگه، از این که محبوبتر در نزد پروردگار عالم کسی نیه واقعا. من تمام انبیا، تمام پیامبرها از حضرت آدم بگرتا خود وجود مبارک رسول خدا قبل از که حضرت عیسی بوده، تمام صفات تمام کمالات من وجود مبارک رسول خدا بوده، لیکن با وجود از این مومنگری رسول خدا مظلوم واقع میشه. لیکن خدیجه کبرا سلام الله علیها مادر حضرت زهرا در سختترین شرایط پشتوانه رسول خدا هست، از لحاظ هم معنوی که تکیهگاه و همرازشی هست، هم از لحاظ مادی. شما توقین که پورا سرمایه خوره یک زنی بود که بسیار پیسه دار، زنی بود که دولتمند، امیر، آخری مایه در راه دین، در راه اسلام خرج مونه که شام ابن ابی طالب که مشکلات مایه خب پیسه تمام شده دیگه، به خاطر کی؟ به خاطر دین مقدس اسلام. این بانوی عجیب که رسول خدا وقتی که این از دنیا امشب مانند امشب که شب شهادت رحلت چی است از دنیا مهره، رسول خدا بسیار غمگین میشه. یک ساعتی زندگی خود از دست داد که در سخت‌ترین شرایط امام را ساعت داد. عین محبت مانند امام علی کده حضرت زهرا، عین محبت مانند حضرت امام حسین که خواهرش حضرت زینب. اینا را آدم اما محبت هایش باید گوه تحلیل چونه، تجزیه شونه که حضرت زینب کبرا سلام الله علیها در سرزمین کربلا چطور جانانه ولایت مدار بود و از ولایت دفاع کرد، از امام خود دفاع کرد، در شام دفاع کرد، در کوفه دفاع کرد، در محل یزید دفاع کرد. نه فقط از امام حسین. شما توقین اگر جایز مو شمور گرگو کم زر عهده ملاو شونه خدا خبر مو چیکار منی. سالار قافله در شام غریبه حضرت زینب شد، لیکن بعض امام سجاد که مریض بود اولین سوال را مایا از او به عنوان بچه برار خونه مونه، بلکه به عنوان یک امام مونه که خیمه ها آتش لگیده، آیا وہ دمنی خیمه ها بیمانیم بسوزیم در بخوریم یا نه فرار کنیم به طرف صحرا. ما از تو به عنوان یک امام سوال مونم. این پیغام است که ما شما باید ولایت را باید جان شریع اله ندیم. حضرت خدیجه کبرا ولایت رسول خدا را در او زمان متوجه بود. شما تو خیلی زنی من در ایام فاطمیه بحثی شروع کرده بودم، موقع ملاو نشد. یک وقتی اگر شونه در ایام محرم اگر خدا توفیق داد یک جای بیان مونم که چرا اهل بیت مشتری نداشت. دیده یکو کس امری سوسایتی کار مونه، زحمت میکشه، مهنت مونه، برای مردم کار مونه، کارای فلاحی، کارای سیاسی، هر چی مونه، مشتری نداره. مشتری خو فهمیده کستمر، آدم نداره، تنهایه. اهل بیت در یک زمان که در زمانی که از خود بود تمامی بلا استثناء تمامی امامای ازموک مشتری نداشتن، آدم نداشتن. 70,000 منبر، 70,000 منبر. بعضی ها شاید کمتر زیادتر باشه، زیادترش نه کمترش باشه.
70,000 منبر رسول خدا امام علی لعن شد. امام را درو لعن من مردم. ازی کده مظلوم، ازی کده تنها، ازی کده بیکس که شبهای قدر انشاءالله مظلومیت ازی بزرگوار مگم. لیکن همراهش یک زن بود مانند حضرت زهرا ولی مانند که کد رسول خدا مانند حضرت خدیجه بزرگوار بود. تسلی دل علی علیه السلام و تسلی دل رسول خدا ای زنها بودک. امام علی را شنیدیم که نه که در خانه وارد میشه حضرت زهرا شیر تسلی دل بینوان یک تسلی پشتوانه گفت علی شنیدم که مردم تو سلام نمونه. چی ما گفت علی علیه السلام گفت نه زهرای از من، نه اینکه مردم مر سلام نمونه، ما سلام میدم جواب من نمیده. از این کدام مظلوم امام که راههای آسمان بیشتر از راههای زمین خبر است. بعض اوقات من سوچ میکنم که در ایران مو که مشکلات میگرنی ایران مشکلات میگرنه انسان یک ریزه مشکلات مایا گاو کی خدایا یگو روستا یگو گاو یگو دیهات ملاوش نه بور 10 سال کس تک خانواده مونج زندگی کنی از مردم انسان بعض اوقات تنگ مایا بعض آدم طرف ازی بزرگوارا وقت کی توخ مونه مگر نه باید تحمل کرد، باید نشیب فرضهای زندگی را باید برداشت کرد. پروا نداره تهمت، بغض، عداوت، غیبت، افواه، شایعه پروا نداره. امام علی علیه السلام معاویه چیکار میکرد لعنت الله علیه شبها مورد گوسفندای مردم را دزدی میکرد از خانه. افرادهای معین کرده بود که گوسفندای مردم را دزدی کنه. شما چند نفر 5 نفر پیدا میشد گوسفندا را از خانه دزدی میکرد، اونا خبر نبود دیگه. صبح که میشد مردم بار میشد گوسفند گم. کی گوسفند دزدی کرد؟ علی. علی شما در کربلا رفتین دیدین که میخواین یگو ظاهر که مایا یگو کس که خوب آدم تا خوب آدم است مذهبی شمرد مگر تو کو علی بابا شمرد بازی نده. در کربلا یک اصطلاح علی بابا در کربلا دوزم مگر نامای دوزار اشتا علی بابا تاریخچه شی ای از اون زمان معاویه در اومایا شام که مردم از مو نام علی را حتی میل دوز نعوذ بالله. لیکن کناری از اینا کی بود از من؟ کنار از من زنهای محکم علیم زنها خانوما را میرم بگم یکو وقتی که اگر مشکلی برای شوهر شما ما برای یکو بد اخلاقی کرد یکو کاری کرد نباید گورین فوراً 0-0 رو ملاو کنیم بیچاره گور در بدر کنیم. چی موشه از تو خالی 0-0 رو ملاو کردن چند دیر تو گورنمنت سنترال لینک داد تو آزادی یک زن من دو داغا بس دیگه البته بله کیش قصه دیاد مایا دیگه گفت ما نمیخوایم که زندگی کنیم دیات چون باشه خواهرای عزیز زنهایی که سرپرست مرد نداشته باشه این زمان معاشق گرگه برای مرد توجه نمیده برای یک زنی طلاق شده و یک زنی بیوه چیما کسته برموشه اقرها برموشه. دیدیم توم جیریر کسته کارتون چی بعض اوقات یکو کارتون دیگر که زن والا هم کارتون میگن چیماش برموشه. این معاشیزم میتره او خانم متوجه شد او خواهری متوجه شد که نباید ما ریزه مسئله را کسته برم فورا گورنمنت را بگم. اینجا هم گورنمنت دیده که دوست خانم دوزی کده نماید زن که فون کد گاد 2 منیت ماید اینا رو باید متوجه باشیم. شوهر منده شده زحمت کشیده مهنت کده علیم ده یک دفعه طول گفت که دال کسته پخته کده چرا یا دال نمک نداره یا چاول بیربرد شده لیتی شده از گرد کم داره قار میشه پروا نداره. البته شما باید رعایت کنین که صبح تا شب رو بیچاره زحمت میکشه در خانه تنهایه در خانه تنهایه حالا یک دختر از اون جماعه مثلا و اگر فیملی باشه خوبه اگر نباشه زرطرقه دیگه تا چند مدت را دیوالای استرالیا شیر کست مخرم. لذا مو ای
رحلت یزی بزرگوار را خدمت امام زمان، خدمت شما زن تسلیت عرض کنیم. اما در مسئله گناهشناسی که رسیدیم به مسئله سخنچینی، مسئله چغلخوری، که گفتم سوسایتی را خراب کرده. دیشب گفتم که سخنچین یا چغلخور از این قبر در اونجی ببره زور در اینجی بیدن. ما بین دو دوست جدایی بندازن، ما بین دو فیملی، دو خانواده نفرت ایجاد کنه، کینه ایجاد کنه و از غیبت قدرم زیاد است گناهش. غیبت از زنا بدتره، چغلخوری و سخنچینی از غیبت بدتره. پس سخنچینی هم از گناه زنا قدر بدتره. رسول خدا میگه که نمام، سخنچین در عربی میگه نمام، نون میم الف ما الف باز میم. الا انبئکم بشرارکم، آیا میخواین که ما شرور مردم ها را، شریر انسان ها را، پست انسان ها را، ما اونا را دربارش شما رو بگم تنبه اینی شما را خطره کی گنٹی الارم بزنم برای شما. قالوا بلا یا رسول الله. قال المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباعون للبراء المعاعب. مگه قال المشاؤون بالنميمة، بدترین افراد، پسترین انسان ها، شریرترین انسان ها یکی سخنچینی مونه و درمیان دو دوست جدایی میندازه. المفرقون بین الاحبه، احبه یعنی دو دوست دیگه خوش داره، از محبت گوش شده. دوست ما بین خود علی کسی حسد مبتلا یا هر چیز دیگه ما بین دو دوست جدایی میندازه. الباعون للبراء المعایب، و در جستجوی عیوب افراد صالحه همیشه تجسس که بای ما افراد صالح را عیوب را آشکار کنیم. امیر مومنان مظلوم عالم این امیر میگه که شراركم المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة المبتغون للبراء المعايب. بدترین انسان همیه که ما بین دو احبه، دو دوست جدایی میندازه. بعض اوقات دیدین یک دوست است، یک تجربه خود رو میگم. مثلا او کم ذره از لحاظ چهره، از لحاظ خوبصورتی کم ذره خوبصورت دیگه. انسان فطرتا دنبال خوبصورت موره، چی دختر باشه چی دنبال بچه باشه موره، البته پس پوشی شهوات این برداشت نمونه. تارگیت یکه لیکن دو دن از خود خواستگار داره، دو خواستگار داره. این موره گیره از تارگیت هم بچه که کم ذره خوب استه گیره از موره بگه این تین تکده این تین تکده تا ما بین زیاردو چکار کنه جدایی میندازه. چرا؟ به خاطر حب و شهوت از خود تو خود دوستی کنی کچی، چون ممکنه اون نفری سی ایر زیاد لیفت بیده، بیر زیاد لیفت نده. ای از خاطر یزی شهوت خوب ما بین دو دوست جدایی میندازه. در حدیث دیگه میخوانی که از رسول خدا نقل شده و ان ابغضکم الی الله المشاؤون بالنمیمه بين الأحبة المفرقون بين الأحزاب الملتمسون للبراء العثرات. أن أبغضكم دشمن ترین کسی که در نزد پروردگار عالم کسی است که المشاؤون سخنچینی مونه، چغلخوری مونه ما بین دو دوست که جدا کنه اونها را و کارشی ما بین انجمنها، ما بین سنترها جدایی میندازه و عیبهای از آدمهای پاک و خوب را گیر مردم آشکار کنه. یا چون باشه که در روایات متعدد بسیار زیاد دیفرنس روایات امده که تصریح شده کلیر است که سخنچین کسی است که دمنه بهشت وارد نمیشه. سخنچین چغلخور فرد منه بهشت نموره. یک چندن حدیث هم مگم لا يدخل الجنة نمام. نمام که مگم دزین چه مو حمام نیا، نمام که سخنچین کسی دمنه بهشت وارد نمیشه. لا يدخل الجنة
قطات هم کس سخنچینه مگه ایم جاری داخل نموشه و حدیث ازی چیزها زیاده عوامل چی علمی خواهی بیس کنی کم ذره بس بات ختم عوامل یا فیکٹرز سخنچین یا اونایی که چغل خورسته عوامل چیه سخنچینی راستی در انگلیس چی میگن ها نه خوب غیبته سخنچین که است در اینجی مورا اینجی مایا یک لفظی است گاسیپ هم مستده GOSSIP انگلیش هم خیلی بنم دارم یک چیز است در خلم بر پیدا کنی سنیچ هم است یک دیگه هم است از بی مایا حال که است گوگل بر نگیم ترانسلیت گوگل را که است خانه پیدا کنی چرا چون دمنه انگلیش هم که عجیبه دیشب کی وقتی ما سخنچینی را دوبارهش ریسرچ میکردم در آرتیکل های انگلیش در امریکا کی ریسرچ شده اینا میگه سخنچینی خوبه روانشناسی از نگاه علمی نفسیات و جامعه شناسی گفته سخنچینی خوبه چطور موقع سخنچینی رو میگه خانه‌ها خراب کرد اونا چی میگه سخنچینی انفارمیشن را زیاد مونه یعنی تو از این اطلاعات را در اونجی مبری از اونجی در اونجی میری مشه اطلاعات وسیع مشه اکسپند مشه انفارمیشن اونا تحقیق کرده لذا مثل سوشال میدیا دی ولی دیگه سوشال میدیا رو میگی نه میدیا که سوشال چقدر فرق داره دیگه نه टी वी रखी तो मनी एक नमूना अगर न्यूज़ में आया मनी टी वी तो अपनी उर्ची मगा मीडिया मगा फेसबुक इंस्टाग्राम टिकटॉक इनारा सोशल मीडिया मगा की चूँकि इंजी इज्तिमाई तमाम देखिए खुद रब्त तस्ता है देखिए खुद रहो इत्लात ट्रांसफर मुना इंफॉर्मेशन ट्रांसफर मुना दिगा ना पाई मुफ्ती ना मुफ्ती इंदर उर्ची मगा एक सलावात बेकार मोहम्मद वाला लिजा उन्हा ची मगा सुखानचीनी खूबा मो गुनाहरा बायद मक्सद बुफामी जानिमन उन्हा आज निका इंफॉर्मेशन ट्रांसफर ऑफ इंफॉर्मेशन मगा सही है मुमकिन ना طول دني ذيك اطلاعات را انفورميشن یک نفر دنيگا جاي مبري زور دنيگا جاي مبري شخصيت يا زور خراب مني اونا دي هول معاشرت وق منه موم دو هول معاشرت وق مني زك تکراو است ازو خاطر ما کی دمزید چند مدتی 3-4 ماه کی حادثات کی بریز خود ممات یک اینسیدنتای کی شد رفتم در خانه بسیار فکر کردم که مو باید we should English بگم خیره we should discuss about morality about ethics یعنی دیگه چاره نیست که مو باید مغز زیر بفهمی حتی از نگاه علمی از روز از نگاه علم ساینس بفهمی که ندارم درباره سخنچینی چی میگه و دین از مدر چی میگه اسلام چی میگه روایات چی میگه و بایی اورا سباروز مو ممکنه یک دلیل پیش کنه که سخنچینی یا گاسیپ میگه یا گاسیپ شایع فکری رم میگه پروپاگاندا کی منه دیگه بعضی عادت چیزا پروپاگاندا کدو گبر هوا میده غباره جور منه غباره باید اینا رو بحث کنیم از من موشمو مبتلا هستیم موشمو دزی مسائل ها گرفتار هستیم یکی از فکتر چی که انسان ها چغل خوری مونه او است کینه که باید کینه دوباره باید دربارش بشنه که کینه بس چیه انشالله در ایستی شو چند شو دیگه که من در 20 شو دیگه اینا ما میخوایم بگم گناه را متوجه شونیم یک گناه که دیگه گناه که است رب داره صحیح ہے نا گناه چی میگه انگلیش یہ فل خبری چونکه بعض اوقات بعض از فیلم‌ها نامشم سین بچه ها مربوطه از اوقات در بعضی البته شما نه دیگه خبر درباره گناه باید متوقع کنی که یک گناه که دیگه گناه ریلیتد است کانکت کینه یا انسان آتش انتقام میخواد خود خورا خالی کنه چطور خالی کنم خود خورا چطور پراس دل خور نسبت به از کسی که ما کینه دارم ختم کنم بور دربارش که غیبت شروع نه دربارش سخنچینی ما انگلیسی میشنه سلام علیکم فلانی چطوری خوبی تیک تاکی همه کی او درباره یگو 3 نفر گفت سبا گپ رسیده ما تو نمیلم از لحاظ سخنچینی منم کارهای منم که دمنی سوسایتی تو نابود شونی از بین بولی
پس فکتر شی چی است از زنیمن یکی از فکترهای شی کینه دیگه فکترهای شم انشالله سبا شو در خدمت شما موگم 2-3 منیت از مو وقت منده درباره امزی اخلاق ما میخوایم اهمیت چی را که چقدر ضروریه سوسایتی از مو ما میخوایم یک داستان کنیم گام گفتم در حسینی سوسایتی بوده یاده سیدآباد من بارگاه سیدآباد بوده ده ادمنیه برای شما مگم آقای عالی استاد از مو داستان بیان کرده عجیب داستان است یکی از بزرگوارها نامش زیاد میرفته توجه کی طرف اسم بسیار کلان عالم ای کتاب اخلاق لکای منه که منی ازیک باید اینی قرار کنی انسان جور میشه و کتاب یزید منی قوم بسیار مشهور میشه معروف میشه که فلان نفر کتاب نوشته و کتابش منی حوزه علمیه قوم بسیار مشهور میشه بعضی از طریق کتاب خود عباس قومی را کس نمیشناسن مفاتیح که از انسان متوجه میشم عباس قومی چقدر خدمت بزرگ کرده که در شبای قدر اگر مو دعا میخوای بخوانی باید مفاتیح الجنان باید رجوع کنی این بنده خدا هم همین طرح کتاب لکای منه گفتم در منی قوم در تاریخ بعد از امام زمان علیه السلام تا عالی علمای از مو از طریق کتابهای خود مشهور شده سید رضی سلام الله علیه یا رحمت الله علیه که نهج البلاغه را لکای کرد براشی سید مرتضی الانتصار را نوشته کرد شیخ انصاری رحمت الله علیه مکاسب را نوشته کرد صاحب کفایه که افغانی بوده که بعد آخرین کتاب است او که مو میخوانی بعد از مورد درس خارج صاحب کفایه کتاب کفایه لکای بوده که سخت ترین کتاب شهید صدر بزرگوار باقیر صدر حلقات لکای کرده آقای فیاض مثلا اینا هم تقریرات آقای خویر لکای کرده آقای فیاض که در نجف خب اینا آقای فیاض اگر این کتاب را لکای نمکد این کتاب که 4 جلد یا 6 جلد که لکای کرد چون یک مجتهدی که آقای خویی فوت کنه بعد از او چندین سال چی نظرات از او در ذهن چی باشه و او را در صورت کتاب بیره بسیار کلان کار است آقای فیاضی کار کرده بود و آقای مثلا آیت الله شهرودی که پسین فوت کرد این تقریرات شهید باقر صدر را نوشته کرده بود هر عالم یک کتاب سخت لکای و مشهور میشه این عالم هم کتاب اخلاق لکای کرده بود این مورد نجف توفیق ملاو میشه که نجف رو زیارت کنه اونجا خوم والا نجف والا این خبر میشه که فلان عالم در اومایه یه دفعه بعض اوقات بعضی از علما مشهور میشه بعضی از علما از بس که خلاف شی پروپاگاندا میشه بیچاره تنها ممنه مثلا آیت الله شهید بهشتی از یک شهر دیگه شهر کی رفته بود مردم خبر شده بود که فلان عالم مایه بجای در پری پایش گوسفند حلال کنه خر حلال کرده بود مردم بچ میمد گفتی یا آدم نیه از وقت شهید شد از وقت تو موچی آدم رزدستدی بعد از مرگ تا هستم ای رفیق ندانی که کیستم روزه سراغ وقت من آیی که نیستم بعد از مرگ معلوم میشه بازیه خب این مردم خبر میشه که در نجف کلان عالمی فلان کتاب اخلاق هم ده مایا علماء مایا لیکن مجتهد نجف که کلانترین نامش زیاد میرفته او نمایا او دا استقبال زی نمایا این داستان گفتم نمایا این مایا در فلان جایش روک منه شاگردایش دیگایش میگن آج آقا مجتهدی نجفی نمد نجف والا مجتهد استقبال تو این خیره ما مورم گیرشی گیری آقا کست موره او در اون شیشته یک جای در اون درس میده او این سلام میده جواب میده بعض مواجهایی که مجتهدی نجف والا هسته توجه کنید اصلا طرفی ازی توجه نمیده می که از نجفم از قومم ده این لیفت نمیده شد هم نمگه فارغی فارغ این از اونجی که است باز بال میشه مای در اتاق باز دیده شیطانا دیده گرد انسان شیطان است دیده مگه آقا در درس رفتی تو لیفت هم نداد طرف تو هم نکد پروانه انسان
سبک نموشه. انسان او گیری از او باید گرنگ باشه، گیری خدا باید گرنگ باشه. مشتری انسان گیر خدا باشه. قدردان واقعی انسان خدا هست، نه انسان ها که انسان خودش بیچاره. یک هفته بعد تیر میشه میگه باز بوری چقدر دل میخواد یک آدم تولیف ندی میگه مور باش میگه بور بابا یک روز دو روز باید دیگه بس دیگه باز مورا باز لیفت نمیده شیره لیفت نمیده چندین بار که مور لیفت نمیده آخر مدت تیمشی ختم میشه ویزیش ختم میشه هر چیز میگه ما باید برگردم قم مور امی که قم سامان بستم میگه بور میگه نه ای فکر آخری بار باز و عالم را توق نکنم زور میخواه واقعا زور میخواه برای نفس تو انسان قدم میله آخری که برای میخواه بوره او عالم که لیفت نمیدد این دفعه در سری کوچه ساده یا خبره که فلان عالمی قوم والا که چند مدت ما لیفت نداده بودم آدرو مایا شیرا ویلکم مونه بسیار کسر احترام خانه خمیره در مدرسه خمیره دی سرخان شاگردها خودی حتی این نجف والا عالم پریشان که بابا یک هفته دو هفته یک ماه ما مندم مرخو لیفت ندادی تو مر طرف توجه نکدی ای چی شد که آخر روز ما میخوایم برم تو طرف توجه دادی و خانه مر عزت دادی آخری میخواست خدا حافظی کنه و صبر کو الا چی تو رو بگم الا چی ایه که کتاب اخلاق را تو نوشتی توخ کدم که تو بریزی کتاب خو اول خود تو عمل منی یا نمونی علماء از محیطر بوده ما که مایم از منبری بود گفت مزنم اگر خود ما خانه ما خراب باشه خطبایه میبینی علماء از مور زنی من چقدر اخلاق مهمه چقدر انسانیت و انسان شده مهم است امپورتنت است اردشی بغل کشی مونه و خدا حافظی شب شهادت است یک تیکه مصیبت هم بخوانم دلها غمگین است وقتی که حضرت خدیجه سلام الله علیها از دنیا رفت رسول خدا غمگین شد رسول خدا مضطرب شده شد و یعنی اضطراب آنش پیدا شد تک یکایشی رفت دلشی که حضرت خدیجه یک جای یا رسول خدا خدمت و عرض کنم که حضرت خدیجه که رفت از دنیا تو غمگین شدی محبوب ترین کسی در نزد خدا تو خود تو موجود بودی که همسر تو رفت لیکن همسر تو کدام جسمانی یا جسمی اذیت نشده بود پهلوش شکسته نشده بود صورت کبود نشده بود وای از او روزی که از دل علی علیه السلام که در غسل خانه در حضرت زهرا را غسل میده یک بار دستهای علی علیه السلام به پهلوی حضرت زهرا در ایام فاطمیه ما گفتم مصیبتی بسیار عجیب را که بعضی که کنسر میشه بعضی که سرطان میکشه میبینی که استغانایشی همو در بدنش فقط استغان که استمونه مگر در آخرین لمحات همسر یعنی مادر حسنین در بدنش گوشت نمانده بود مانند یک سرطان مانند کسی که کینسر مبتلا یا رسول خدا چی گذشت به دل علی که در جنگ خیبر و جنگها قهرمان بود صاحب ذوالفقار بود وقتی در مسجد چرا اطلاع میده که همسر حضرت زهرا از دنیا رفته یا آخری لمحات چیست 3 مرتبه در زمین تا خانه را بسیار کم فاصله بوده به زمین مفته چرا؟ چون که همراهش از دنیا رفته
غمخوشی از دنیا رفته. ای علی، حضرت زهرا پهلوش شکسته بود، تو هم تنها شدی. از مسجد تا خانه 3 مرتبه افتاد. همسر تو بدن چی استقام منده بود، گوشت نمانده بود. لیکن بازم جوانان بنی هاشم بود. درسته که حضرت زهرا را شبانه تو غسل دادی، شبانه دفن کردی و کسم نبود سوای سلمان فارسی و چند فرا. لیکن علی علیه السلام ما دست بسته گزارش کنم، آیا و مصیبت کربلا هم عجیب نیم که امام حسین علیه السلام در عصر عاشور وقتی بدن چی سوراخ میشه، زلجنا مفته و در گودی قتلگاه و ملعون امام حسین برای سینه شویشه، برای سینه امام حسین وقتی میشنه. 2 روایته. یک روایت ایه که حضرت زینب از تل زینبیه تقریبا 70-80 قدم یا کم فاصله است، در او توق منکه شم درباره سینه امام حسین ششته. یک روایت دیگه هم هسته، او خطرناکتره. مگه امی که شمر برای سینه حسین علیه السلام ششت و سنگینیکت حضرت زینب در سرزمین کربلا در نزدیک جسم تیکه تیکه حسین آمده بود. من گفت که شیم درو چیکار مونی تو؟ هذا ابن علی مرتضی، هذا ابن فاطمه الزهرا، این فرزند علی مرتضی. میگه که امام حسین متوجه شد حالت چی بسیار دیگرگون بود. کد ناخون خو اشاره میده، کد ناخون اشاره میده یا خواهرم زینب تا حسین زنده یم، حسین با حیا، حسین غیرتمند تا زنده زینب از خیمه بیرون نشد، از خیمه بیرون نشد. مقتل آیت الله حکیم نوشته هم و خوچی هم گفتن که میخواه شم کد خنجر گردن امام حسین را در او زیبه کنه، خنجر کار نمیده. چرا؟ به خاطر از اینکه گلون را زد زهرا بوسه داده بود، رسول خدا بوسه داده بود، حضرت علی مرتضی بوسه داده بود. آخری لمحه حضرت زینب هم بوسه کرده بود. مگه شمر این خنجر کار نمیده. الله اکبر، یا صاحب الزمان، چقدر سخت مصیبت امام حسین را با پشت میخواباند، از پشت سر با 12 بار یا 13 بار سر عبدالله را مانند قصاب سر مبارکش را جدا. یا رسول خدا، حضرت خدیجه را دلت غمگین شد، اون لمرم یاد بیا رسول خدا. وقتی زلجنای عماد به طرف خیمه ها، بیا خیال کد حسین آمده، رقیه و سکینه خیال کد حسین بابا آمده، دید حسین زلجنا آمده، صاحب زلجنا نیامده. ای زلجنا پاهای زلجنا را گرین، زلجنا بابام جگرم زخمی بود، از صبح تا شب از عاشور بابام خواب نخورده بود، بابام را نرم زمین گذاشت. یا زلجنا،
ذوالجلال يا صاحب الزمان گناهکاریم خطاکاریم مولا از سر تا پا به گناه غرقی مولای ما شبهای مغفرت شبهای ناله شبهای مناجات برای حل مشکلات برای برآورده شدن حاجات برای عزیز از ما که التماس دعا کرده در کویته که همین چند در پیش اکسیژن کرده همسرش یا اولادشی فوت کرده خوشی دایی سیوست مادر دیگر که التماس دعا کرده برای بین اولاد خون علی نامشی هست کمک کرده اونهایی که کمک می برای برآورده شدن حاجات اینجا عزیزان که خدمت مونن نوهمی خانن ماتم مونن خواهرها که زحمت میکشن 5 مرتبه آیه مجربان تلاوت مون بسم الله الرحمن الرحیم بلند اما یجیب مستر دادا أما يجيب مضطر إذا دعاه أما يجيب مضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب مضطر إذا دعاه اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم دع مرتبة يا الله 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 خدایا بحق محمد و آل محمد این قلیل عبادت را زاداری را از ما از عزیزان از برادران پدرها مادرها خواهرها قبول بفرما مریضان اسلام مریضای مد نظر عزیز ما که دایسیو مریض است جوان است خدایا شفا عنایت بفرما اتحاد اتفاق محبت را بین مؤمنین و مؤمنات بین جوانان بین عزیزان زیاد بفرما پروردگارا حاجات جمله مؤمنین و مؤمنات حاجات این جمع را برای دی خیر بفرما مشکلاتشان را حل بفرما دوستان عزیزان هر نوع و طریقه که عبادت منن خدمت منن نوحه میخوانن ماتم منن خدایا به توفیقات از اینا زیاد بفرما اونهایی که اولاد ندارن خدایا تو را قسم به ام البنین به حق باب الهوایج علی اصغر اولاد صالح عنایت بفرما امام زمان راز مرازی و شاد بفرما به ظهور آقایمون همراه با مددی متعجل بفرما اموات گذشتگان شهدا برادر یزید از مون که براشی از دنیا رفته و شوکت دیگه عزیزان که پیشنا سال بودن این سال نیستن خدایا غریق رحمت و قرار بده عالم برزخ سفر عالم برزخش آسان بفرما اونهایی که ازدواج میکردن جوانها به زودی زود به رشته ازدواج منسلک بفرما اونهایی که ویزه‌شی نموده خدایا پریشان هستن دیدار خانواده میخوایم به زودی زود به مشکل ویزایش را حل بفرما برای تمام اموات گذشتگان شهدا رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات
معذرت میخوایم که 2 دقیقه 5 دقیقه دیر شد چون که شب شهادت بود. اگر گفتی کم زدن توسط کنیم.